خانم ده بزرگی، چقدر فکر میکنید که در مورد بیکاری که بهش اشاره کردید آقای بایدن کارنامه قابل دفاعی داره؟ قضیه بیکاری ربط زیادی به سیاست‌های آقای بایدن نداره، چون که این اقتصادی که آقای بایدن تحویل گرفتن یک اقتصاد سالم از زمان آقای ترامپ بود و به دلیل بیماری کرونا و شرایط دیگری مثل جنگ اوکراین خب تحت تاثیر قرار گرفت. بیکاری صرفاً شاخص مناسبی برای بررسی اقتصاد یک کشور نیست، فقط یک از شاخص‌ها هستش. ما باید به نرخ تورم توجه کنیم یا مثلا قیمت بنزین، خیلی تأثیر داره. و متأسفانه آقای بایدن اون قول‌هایی که داده بودن به مردم، همونجوری که گفتم مثل بخشیدن وام‌های دانشجویی یا حتی اختصاص دادن قسمت زیادی از بودجه به تأسیسات زیرساختی کشور، ایشون نتونستن این کارا رو به خوبی انجام بدن. ولی به خاطر اینکه جمهوری خواها در حال حاضر مجلس نمایندگان رو در دست دارن و بودجه در دست جمهوری خواها هست، آقای بایدن باید بیان و با جمهوری خواها مصالحه کنن. و امروز روزیه که ما احتمالا میشنویم که آقای بایدن در سخنرانیشون به این قضیه اشاره خواهند کرد. آقای غفوری، میدونم که شما با داده ها و آمار خیلی سر و کله میزنید، میدونم که دنبال میکنید نظرسنجی های آمریکا رو. چه دغدغه هایی هست که الان رای دهندگان آمریکایی بیش از هر چیزی به دنبال شنیدن صحبت های رئیس جمهوری آمریکا در مورد اونها هستن؟ ببینید، رای دهنده های آمریکایی یا به صورت متوسط آمریکایی ها به دولت بی اعتماد هستن و ناکارآمدی دولت رو اتفاقا بعد از اقتصاد، یعنی به عنوان متغیر اول توی نظرسنجی اخیر به عنوان یک نقطه منفی برای دولت در نظر می گرفتن و بعدش هم اقتصاد. و این چیزی که آقای بایدن باهاش روبروئه، یعنی آقای بایدن حالا خواسته یا ناخواسته، حال به هر حال ایشون احتمالاً توی امروز صحبت خواهد کرد در اینکه در مورد اینکه تونسته بیکاری رو به حدود 3.5% برسونه، یا حتی صحبت میکنه که نرخ بنزین آورده پایین، یا به قول معروف در مورد رشد اقتصادی ممکنه صحبت بکنه، در مورد تورم بازم حالا از 9.5% آورده 6.5%. اما همه اینها جوابی برای اونهایی که میرن و خب میبینن قیمت اجناس رفته بالا نیست. و این مشکلی که آمریکا در شرایط امروز باهاش مواجه است، یعنی دولتی که مردم اون رو به عنوان یک مشکل میبینن و این مشکل علارغم اینکه برخی از شاخص اقتصادی خوب شده، هنوز اونقدر کافی نمیدونن که بتونه این شاخص به قول معروف اعتماد داشته باشن که دولت به عنوان دولت آقای بایدن بتونه این مشکلات رو حل کنه. و در این حال ما میدونیم که به قول معروف تو نظر سنجی ها محبوبیت آقای بایدن چیزی مثل همیشه‌ای که بوده، یعنی اگه کمترین رقم رو ما حدود چند ماه پیش داشتیم قبل از انتخابات حدود 38%، الان حدود 42-43%، این چیزی تقریبا متوسطی که آقای بایدن در تمام طول این سالها داشته. و من انتظار ندارم که واقعیتش محبوبیت ایشون بعد از صحبت‌های ایشون بره بالا. اما خب یه نکته‌ای که خیلی مهمه برای آقای بایدن، اگر ایشون بخواد کاندیدای انتخابات ریاست جمهوری باشه در سال آینده، با توجه به اینکه آقای ترامپ اعلام کاندیداتوری کرده و حالا برخی از رقبای دیگری حزب جمهوری خواه مثل خانم نیکی هیلی ممکنه اعلام بکنن یا آقای دوسانتیس ممکنه تا چند ماه دیگه اعلام بکنه، این میتونه اتفاقا شروع کمپین انتخاباتی آقای بایدن هم برای انتخابات سال آینده باشه.